تبدیل به خدا شدم بدبختا. آره فقط تبدیل به خدا نشده بودی که تبدیل به خدا هم شدی. نه میخوای بدونی چطوری شد که تبدیل به خدای ماینکرافت شدم؟ یه دونه سیب داخل بهشت ماینکرافت خوردی؟ بدبخت بذار تا برات تعریف کنم. من داخل دنیای ماینکرافتم اسپان شده بودم و تصمیم گرفتم که یک باستان شناس بشم. براشمو برداشتم و رفتم داخل صندوق دنبال آیتم های باستانی و ارزشمند بگردم. اما بین این صندوقی که داشتم داخلشون میگشتم یک سری آیتم عجیب و غریب پیدا کردم. متوجه شدم که اگه این آیتم ها رو با هم ترکیب کنم میتونم یه دونه لونار توتم درست کنم. نصف شب داخل بیابون این توتم رو روی این وسیله خاص استفاده کردم. اونجا بود که فرشته خدای ماینکرافت به زمین اومد و به من قدرت خدایان رو داد. و بدبختا الان من قدرت خدا دارم. میتونم هر کار که بخوام بکنم. میتونم غیب شم، میتونم پرواز کنم، میتونم همه رو میتونم بکشم. وای خدای ماینکرافت تو چه کردی؟ مطمئنی مود پنتیون سنتو نریختی؟ این مودو که بریزی میتونی تبدیل به خدا شی، ولی میدونی مشکلش چیه؟ بقیه مابای اطرافت هم خدان. مابای اطراف من هیچ کاری با من نمیتونن. نه